دوست دارم مثل پرندگان پاییزی گاه به گاه گم شوم. میخواهم وطنی پیدا کنم، وطنی نو، به هیچ دیاری و خدایی که مرا تعقیب نکند و سرزمینی که به دشمنیم برنخیزد. میخواهم از شر خرافه ها و ماره ها بگریزم. میخواهم مثل پرندگان پاییزی عشق بورزم. جمیله دیقان مطلق هستم. سال 1373 به دنیا اومدم. از شهرستان راست، بخش پارود، روستای ویدلند. 4 تا خواهر بودیم. یه خواهرم از دنیا رفته بود، از من بزرگتر بود. کوچکترین خواهر خودم هستم. بعد 3 تا داداش دارم. پدر مادر من درس نخوندن. پدرم کشاورز بود، مادرم خانه‌دار بود و داداشای منم تا دیپلم درس می‌خوندن. تو سن 7 سالگی رفتم مدرسه. تا ابتداییش رو خوندم دیگه اجازه ندادن، چون از کلاس 4 و 5 به بعد نمیتونی ادامه تحصیل بدی. حالا کافیه در حدیه خوندن، این که اسم خودتو بلد باشی. بعدش دیگه دیدم نه نمیتونم، واقعا دوست دارم ادامه تحصیل بدم. یواشکی دیگه شروع کردم. گفتم میرم مثلا رودخانه ظرف میشورم. ظرفا رو میذاشتم کنار رودخانه، خودم خب میرفتم زیر نخلا نشستم ساعتا درس میخوندم. مخالفت تو درسم خیلی داشتم. برام شرط تعیین کردن. گفتم یا تو ادامه تحصیل بده یا ماها میریم. یه جورایی مثلا این بود که گفتن که اگه اینو ما از نظر مالی تامین کنیم این نمیتونه ادامه تحصیل بده. اما من گفتم که اشکال نداره. من همین کار صنایع دستی انجام میدادم. گفتم که با کار صنایع دستی دیگه کم کم از این خودم فراهم میکردم که درسمو ادامه دادم. شرایط خیلی برام سخت بود. جوری بود که امتحان کنکورم اصلا نمیذاشتم. به هزار بدبختی تونستم توی کنکور شرکت کنم. چون نمیذاشتم بهشون راستشو نگفتم. حالا درست صداقت خیلی مهمه، ولی من گفتم که من میرم خونه خاله‌ام. اونا متوجه نشدن امروز روز مثلا کنکور من است. اولش یه بغض تو قلبم گیر کرد. بعدش به خودم گفتم اشکال نداره، این روزا میگذره. روزی که رفتم نتایج‌ها رو نگاه کردم، بازم اینا متوجه نشدن. نتایج‌ها رو گرفتم و رشته روانشناسی قبول شدم. رفته بوده تو بخشداری، چون خیلی تو پافشاری کردی، علاقه پیدا کردی، فیله کردی، حتی شام نهار هم نخوردی. من خیلی از همه بچه ما بیشتر تو دوست داشتم، بیشتر نوات تو را داشته بودم. خیلی هم مادر تو تلاش میکرد. مادر تو زیاد مانع نبود، من خودم بیشتر مانع بودم. گاهی وقت این اعصاب ما اینقدر چیز میشون من خودم نتونستم غذا بخورم. خدا اینه گاهی وقت طوری من عصبی میکردیم از خونه رفتم بیرون. ببینی من اینجوری احساس میکنه چشما اون موقع ما بسته بودن، حالا چشما ما باز شدن، چون اون زمان اصلا فرنگی نبود. حالا امروز تا اون وقت نگاه کنی زمین تا آسمان فرق شده. حتی همسایگا ما چون فرهنگ را نیفتاده بود را بردن تو دانشگاه رسیدن. همه مردم ها یه جوری دیگه نگاه میکردن. بعضیا به من گفتن آقای دیگانی چرا؟ به پدرم گفتم بابا جان اگه شما امروز جلوی منو بگیرین، جلو خیلی از نسل‌های بعدی هم همینجوری گرفته میشین. پس بذاری من برم، کسی یکی بره تا بقیه پدرام اجازه بدن دختراشون برن درس بخونن یا دختراشون تو جامعه باشن. یه کم کم اون متوجه شد دیگه. به داداشم اجازه نداد که جلوی منو بگیرن که ادامه ندم و اجازه داد من برم. صدای باد می آید، باران بر بامهای سفالی می بارد، پرنده آواز دلنشین می خواند. چقدر سخت است که همه صداها را می شنوم اما صدای تو را نمی شنوم. پیش دانشگاهی که بودم ثبت نام کردم برای گواهینامه‌ام. از این ثبت نامش 124,000 تومان بود. با کار صنایع دستی ام. اونا رو انجام میدادم، به فروش میرسوندم، پولشو جمع کردم، بعد ثبت نام گواهینامه انجام دادم. گفتم میخوام برای داداشم ثبت نام کنم، چون میدونستم خانواده‌ام خیلی مخالفت میکنن. اجازه نمیدادن یه زن پشت فرمون بشینه. چراغ فانوس رو روشن میکردم، یواشکی کتاب آیین‌نامه‌مو میخوندم.
بعدش رفتم امتحان آیین‌نامه‌ام که دادم قبول شدم. این موقع که پدرم و داداشم اومده بودن بازم اونا متوجه نشدن من امتحان شهری بودم. حتی خود اون سرنگ ازم امتحان گرفت تعجب کرد که اولین نفری تو این منطقه گواهینامه بگیره. یادم پدرم داشت میرفت شهر راست، بعد گفتم منم بابام میام. رفتم اداره پست اونو تحویل گرفتم. بعدش دیگه نشون داد، گفتم اینم گواهینامه راهنما رانندگی است. گفت خب به ما بعد میگن تو نباید میرفتی گواهینامه راهنما رانندگی میگرفتی. اما من میگفتم خب درست سال شما میگی یا مثلا خوب نیست، ولی این فرهنگه باید درست بشه. خب اینو کی درست میکنه؟ ماها با خودمون تلاش کنیم. که واسطه ویلچری آرتگه سنکلی سوار به راحت تر تی گشته چی نبیده جان؟ تی سر نبی؟ دیگه چی نبی؟ دل نبی؟ دست نبا؟ نه تنها روستای ما و همین روستاهای تو منطقه ما محروم هستن. مثلا یک کسی آرزوش این باشه تو روستای من یا مدرسه راهنمایی داشته باشن که با خیال راحت بتونم اونجا ادامه تحصیل بدم، درس بخونم. دغدغه اینو خانواده هم نداشته باشن، هم خودشون. خب شاید خیلی از خانواده هم همینجوری مخالفت باشن، ولی اون بچه‌ای که استعداد دارن و دوست دارن ادامه تحصیل بدن باز یه بهونه دست خانواده هست که چون مسیر دوره از این روستا به یه روستای دیگه مثلا سخت رفتنشون، اگه بخوان سرویس بگیرن اقتصاد اجازه نمیده. منم یواشکی بین همین بچه‌ای که بازمانده از تحصیل بودن جمع می‌کردم یه جایی، یه تکته وای بردم یکی به ما داده بود، یواشکی واسه همین بچه کلاس برگزار کردم. دیگه بچه‌ای که بازمانده از تحصیل بودن یا سواد خواندن نوشتن بلد نبودن رفته بودم آموزش پرورش، گفتن که کتابای مثلا پارسال دارین به من بدین. دفترها رو کسایی که نصفه مثلا استفاده کردن بعد دیگه اون نصفه مونده بود اونا رو جمع می‌کردم. درسته من الان این سختی‌ها رو دارم تحمل میکنم، این محدودیت‌ها رو، ولی بیشتر نگران نسل‌های آینده بودم. از فامیلای خودمون بگیر، دختر عموام، دختر خاله‌ام، بچه‌های همسایه‌ام، روزانه براشون تعریف میکردم. امروز مثلا ما این درس رو خوندیم، معلم اینجوری بهمون میگفت. خیلی اذیت شدم، خیلی مخالفت داشتم. بعضی گفتن داری دخترامون از راه بدر میکنی. حالا ما دوست نداریم دخترام ادامه تحصیل بدن، ولی خود دخترها واقعا دوست داشتن. خب منم نمیتونستم اینو. اون پدر مادرها، حالا منم یه جوری بهشون حق میدم چون فرهنگ سازی نبود. شاید اون فرهنگ اونجوری بود که اگه یه دختر تو جامعه باشه بد بهش میگن. به دخترها گفتن این فرهنگو کیا عوض میکنن؟ بیون ما شماها دست تو دست هم بدین بتونی این فرهنگ رو عوض کنی واسه نسل‌های بعدی. تا کم کم اونا هم تونستم راه دانشگاه شدن و خدا رو شکر الان بعضیشون فارغ التحصیل شدن. الان تازه امسال چند نفر از همونا برای معلمین خرید خدمات استخدام شدن. اول از روستای خودم شروع کردم، بعد از روستای همجوار، روستای مرزی 1 کیلومتر مرز پاکستان. کلاس آسیب‌های اجتماعی برگزار می‌کنم، بعد کلاس‌های توانمندسازی و اشتغالزایی بین زنان. تو همون روستا که 1 کیلومتر مرز پاکستان میرن، اونجا دیگه اوج جاهلیت بود. تو کلاس 5 ابتدایی با روبن میرفتن. دختراشون نمی‌ذاشتن تو کلاس 5 ابتدایی درس بخونن چون معلماشون مرد بودن. محیط دانشگاه رو یه محیط غیر ممکن میدونستن. چرا؟ چون پسر تو دانشگاه هست. اولین کاری کردم با کد خدای اون روستا حرف زدم. گفتم منم مثل دختر شما هستم.
بذارین یکی از دخترای خودتون از این آبادی بره ادامه تحصیل بده، دوباره برگرده تو همین آبادی معلم بشه تا دخترای شما هم راحت تر بتونن. تو اون روستا وقتی میگفتن میریم شهر ما شهر بزرگی هم نیست، ولی بهش میگفتن بیا بریم مثلا شهر، فرداش یا شناسنامه‌تو عکس‌دار کن یا کارت شناسایی تو بگیر، اصلا شب از شوق و ذوق نمیتونست بخوابه. چی من فردا میرم شهر؟ تو ما الان بیورز از همون روستا داریم، معلم از همون روستا داریم. یه دفعه دخترها رو بردم شیراز. خودم هم دفعه اولم بود رفته بودم، ولی نشون ندادم که دفعه اولمه. 25 نفر از دخترها رو بردم شیراز. بهشون میگم اینجا رو قشنگ ببینی، ببین شاید انقدر تلاش کنی شاید یه روزی تو دانشگاه شیراز قبول شدین. بعد این چیزایی که اینجا میبینیم بریم به خانواده‌تون تعریف کنید، خانواده ها رو قانع کنید، بتونید ادامه تحصیل بدین، بیاین تو روستای کوچیک خودتون خدمت کنید و نگاه‌های دلسوزانه باشه. یادمی توی یکی از روستایی که ما میرفتیم همشون کپرنشین بود و تو اون روستا هیچ آب لوله کشی نبود. خانوما گالونا رو سر می‌کردن، فاصله ها میرفتن اونجا آب می آوردن. یه بنده خدا یه خیلی سری لوازم تحریری فرستاده بود، گفت اینو ببرین یه سری از روستا توزیع کنید. بهش گفتم که درسته این لوازم تحریری رو واسه من فرستادی، دستتون در نکنید، بیاین با هم بریم اینا رو توزیع کنیم. با هم رفتیم این لوازم تحریری رو اینجا توزیع کردیم. بعدش گفت اینجا آب لوله کشی نداره. گفتم نه. بعد چند مدت زنگ زد، گفت جمیله میخوام اون روستا آب لوله کشی برسونم. خیلی خوشحال شدم. آب لوله کشی رو انجام دادیم. اینقدر خانوما خوشحال شدن، هیچی بچه‌ها خوشحال شدن. سوزن روزی رو از بچگی یادش، مادر و خواهرام اینا وقتی اونا انجام میدادن من کنارشون بودم دیگه ازشون یاد میگرفتم. بعد خودم اومدم تلفیقی کار کردم. ایده تری به ذهنم میرسید سری پیاده میکردم. اولش از شهر چابهار منطقه آزاد شروع کردم، اونجا نمایشگاه زده بودم، دیدم مردم خیلی استقبال میکنن. ایده میگرفتم، تر میگرفتم، بیشترش کردم. چند تا اساتید از دانشگاه امیرکبیر هم اومده بودن تو دانشگاه پیام نور راست. بعد گفتن امروز هر ایده‌ای که داره میتونه اینجا بیاد پشت این تریبون ایده های خودشون رو بگین. اسم پروژه من سرانگشت احساس بود. شاید من برای اولین دفعه گفتم، همه به من میخندیدن. گفتن چرا مثلا اسم این پروژهتون گذاشتین سرانگشت احساس؟ گفتم کارهای صنایع دستی رو با انگشتان لمس میکنیم، یعنی احساسش میکنیم. با چشم، با دست، جا دستمال کاغذی درست میکنیم، جا قندون، جا گلدون، جا میوه‌ای، اینو درست میکنیم، بعد میدیم به بازار. اون اساتید از من پرسید اینو از برگ وحشی درست میشه، فکر میکنیم بازار اینجوری میخرن اینو؟ گفتم ببین ما اینو میخوایم بروزش کنیم. 4 تا داور بودن، ما 11 نفر رای آوردیم. از نفر سوم شروع کرد، نفر اولم پروژه من شد. تو نمایشگاه اصفهان شرکت کردم. از هندوستان اومده بودن، از قزاقستان اومده بودن. من به عنوان دختر بلوچ و خودم شرکت کردم تنها. ما 3 تا استان با هم کار کردیم. سیستان بلوچستان کار سوزندوزی، استان بیرجند پارچه بافی، استان اصفهان میناکاری. ما 3 تا اومدیم تلفیقی شبانه روز تا 6 ماه کار کردیم و این 3 تا استان بازم اول شدن. کارآفرین برتر کشوری هم شدن، هم استانی.
روستای خودم یه زمین پدرم به من ارث داده بود. بعد سر اون زمینم یه کارگاهی که شروع کردم به ساخت و ساز، خیلی میگفتن چرا یه دختر بیا کار ساخت سازی انجام بده. همش میگفتن، تلقین میکردن شما دختر هستین، از پس این کارا بر نمیایین. ولی نمیتونستم اینو باور کنم. درآمدی که از صنایع دستی مثلا تو نمایشگاه شرکت میکردم، حالا اون چیزا وسایلی که خودم درست میکردم به فروش میرفت، بعد پول اون هزینه ها رو برمی‌داشتم، مثلا سیمان میگرفتم، بلاک میگرفتم، گچ میگرفتم و میلیارد این چیزا میگرفتم، کم کم میآوردم. بعد دیگه استوانه هم میومد شروع به ساختن میکرد. اولش خب به من میگفتن این زمین منابع ملی است. گفتم خب این زمین ارثی است، طرف پدرم، بعد این کارگاه هم این کارگاهی نیست. گفتن نه این باید واگذار بشه. بعد یه سری برگه آوردم، قبول نکردم. گفتم من امضا نمیزنم اینا رو. گفتم این تعهد من میدم. خب اینجا نسل در نسل‌های بعدی هم این کارگاه به در همه بچه و همه زنها باز است، حتی پسرها، حتی مردا اینجا آموزش ببینن. ولی این که چیزی واگذار بشه نه، امضا نزدم. این زنها درسته همین هنر بلدن، سوزن دوزی بلدن، اما تو خونه نشستن. بیشترین هدف من اینه که اونا اونجا جمع بشن، همه کار کنن. وقتی مثلا روزانه اونجا بیان خودشون رو باور میکنن ما هم میتونیم مثل مردا کار کنیم، پول در بیاریم، یه درآمدی داشته باشیم واسه خودمون. نه تنها خود مثلا زنها باور کردن، خود مردا اون منطقه هم باور کردن. اون موقع خودم دانشجو بودم، استادم به من گفت که برین یه تحقیق انجام بدین. تحقیق من در مورد اعتیاد بود. باورتون میشه که رفتم تو اون پاتوقا، خب میترسیدم، تنهایی خودم نمیتونستم، داداشم همراه خودم میکردم. رفتم اونجا دیدم واقعا جوون 15 ساله 14 ساله جاش تو مدرسه است، دبیرستان راهنمایی، اما به سمت اعتیاد گیر کرده بود. شب نمیتونستم راحت بخوابم، اصلا یه چیزی انگاری داشت اذیتم میکرد. روز بعدش دوباره داداشم گفتم بریم همونجا. رفتم گفتم اگه یه کار پیدا بشه شما حاضرین ترک کنین؟ گفت بله. بعد اونا رو همکاری کردم، بردم کمپ، ترک کردن. بعدش دیگه خب کار دیگه ای نبود من بهشون بدم. یه استاد کار گرفتم، گفتم اینا رو کار اسیربافی بهشون آموزش بده. اینو بار اول که درست کردن، شاید کجیکوله درست کردن، ولی تشویق گفتم بابا ببین شما چقدر توانایی دارین، چقدر قشنگ درست کردین. یکم پول بهشون میدادیم، باز اونا دیگه بیشتر دلگرم‌تر میشدن. الان استاد کارای من همونا هستن. جوانای منطقه ما اینو بهشون تلقین کردن که شماها نمیتونین، چون کاری نیست، اگه درس رو تموم کنین کجا میخوای سر کار بشین؟ میرم فقط مرز تو سن 12 سالگی 10 سالگی به امید این که ما بزرگتر بشیم بازم میریم مرز سوخت میبریم. یکی از کارهایی که میکنم رسیدگی به خانواده سوختبر است که در این راه کشته شدن. بچه‌های یتیم حتی منتظر بودن که پدرام از مرز برمیگردن، اما جسد سوخته هاشون آوردن. دیگه منم تو این راه وظیفه خودم دونستم، به این خانواده آموزش دادم، آموزش سوزندوزی دادم که توانمند بشن و بتونن به درآمدزایی به اشتغال برسن. نمیخواستم برای شورایی اسم نویسی کنم یا بشم دیار. در مورد این بود زنان رو باور نداشتن، سخت میگرفتن و نسبت به زن خیلی تبعیض قائل بودن. گفتم پس برم و ثبت نام کنم بذارن زنا هم میتونن. مخالفت خیلی داشتن، تردید خیلی داشتن، ولی بازم به این چیزا توجه نکردن. روز انتخابات امی میگفتن چرا یه زن، اونم یه دختر، چرا یه دختر اومده برای شورای اسم نویسی کرده؟ اونا فکر می‌کنن ما با قدرت ترینیم، کسی نمیتونه مثلا از چنگمون در بیاد. اما خب مردم نمیخواستن، بیشتر زنا پشتم بودن، یعنی اونا می اومدن.
اولین کاری که الان کردم، چون تو روستای ما و 9 تا آبادی دیگه هیچ بیداری نداشته، بعضیا از اون ور رودخانه رد بشن بیان کنار خیابون، اینقدر منتظر ماشین بشن تا اون بچه از تب و لرز تموم کنه. اینقدر من تلاش کردم، رفتم زاهدان، رفتم این ور اون ور، امتیاز بهداری رو گرفتم. آب آشامی میدن قبلا از رودخانه می آوردن، دستگاه کلرزنی تو روستا نبود. حالا خیلی بچه‌ها مثلا این آبا رو می‌خوردن، خب آب آشامیدنی نبود، خب مریض میشدن، مالاریا و این چیزا. دستگاه کلرزن گرفتیم و الانم دارم تلاش میکنم یک کتابخونه تو اون روستا بزنم. یه خیر جذب کردیم، جز چمن فوتبال برای جوانان اون روستا گرفتیم و یه مدرسه 2 کلاس دیگه به اون مدرسه ابتدایی اضافه کردیم. الانم دارم تلاش میکنم که امتیاز کلاس راهنمایی و دبیرستان دخترانه رو بگیرم و وسایل ترافیک تو اون روز برای اون روستا گرفتیم. من بهش فکر نکردم. اگه آدم خوبی که بدونم اون آدمه واقعا درکم میکنه و هیچ مخالفتی رو کارام نداره، رو برنامه هم نداره و آدم خوبی باشه، اگه سر راهم قبول شد آدم خوبی بود که قبول، وگرنه که بدونم نمیتونم. کسی که فکرش یا ایداش با من فرق میکنن یا مثلا مخالفت داشته باشه، نه نمیتونم. خب مخالفت میکردن، گفتن که اگه ازدواج کنی راحت تر دیگه، مثلا راحت کسی هست تو رو ببری و بیاره یا کسی بالا سریت هست، مثلا اعتصاب غذا کردن. گفتم که ازدواج نمی کنم، درسم میخوام ادامه بدم. اما بعد پدرم هم متوجه شد، پشتم شد و واقعا من اگه پدرم پشتم نبود شاید من الان اینجا تو این جایگاه نبودم. آدم تا زمانی یک کاری نمیکنه تا نتیجه نمیگیره براش سخت میبره. هر کاری تا داخلش نرفته احساس سختی میکنه. وقتی که زمانی بره تو اون کار، تو اون فرهنگ، تو اون چیز دیگه براش آسان‌تر میشه. خیلی هم سختگیری کردم، مثلا همون درس سختگیری کردم. گاه وقت نشستم گفتم بابا اون فکر من فکر دوترن زمین تا آسمان. خودم نکاح نمی‌کردم. گفتم اون زمانی من مخالف بودم، درباره در بهترین نتیجه گرفت. اولین بار خب یه ذره براشون خب سخت بود، یعنی خیلی نمیذارن که دختر مستقل زندگی میکنه. اونا میدونستم من دوست دارم دوستانم که اومدن راحت باشن اونجا، دیگه به خاطر همین اونجا رو گرفتم که مستقل باشه. خود وقتی خودش مستقل باشه قشنگتر میتونه فکر کنه، بهتر میتونه خودشو باور کنه یا اینکه تلاش کنه. خیلی نباید مثلا معدود باشه، بیایم تماشاگر باشیم و نگاه کنیم، هیچ چیزی درست نمیشه، همینجوری خوب میمونه. با خودمون رو باور کنیم، توانایی‌ها رو باید باور کرد.